بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی محمد و آله الطاهرین. خیر مقدم عرض میکنم به حضار محترم و عنوان میکنم که این مجلس متنخوانی کتاب شرح نهج البلاغه ابن ابوالحدید رو بنده به احتمال این امر از برای امتثال دستور جناب مستطاب اخوی بود، حضرت آقای اسد محمد طباطبایی، مدیریت محترم مرکز مطالعات میراث علوی که دستور دادند و بنده امتثال کردم. از این جهت میگم که متن بسیار دشواری است. خب اولا که نهج البلاغه خودش از جهاتی یکی از دشوارترین متون عربی است، از جهت اون مضامین بلند و عبارات ادبی سنگینی که داره. و شرح ابن ابوالحدید بر این متن هم که یک شرح بسیار مفصل و بسیار عالمانه است، هم از جهت محتوا بسیار متنوعه، یعنی مباحث تاریخی الی ماشاءالله، مباحث ادبی، کلامی، فرق، شعر، حدیث، همه چی رو خیلی به تفصیل آورده و مرد بسیار بسیار دانشمند و فاضلی بوده است. حالا در این که چقدر از این مطالب ضروری بوده در شرح نهج البلاغه، حالا اونی بحث جداگانه است، ولی به هر حال یه واقعا خودنمایی کرده است در این شرح و منبع بسیاری از کارها بوده در همه قرون بعد از خودش. و خودش هم میگه که قبل از من اگر که کسی شرح کرده، قطب الدین راوندی، سعید ابن هبت الله، و او هم که این کاره نبوده به تعبیر خود ابن ابوالحدید. یعنی میگه او فقیه هست. فقیه چه کار است که بخواد نهج البلاغه رو شرح بکنه؟ یه نفر میخواد که ذوفنون باشه تا بتونه نهج البلاغه رو شرح بکنه. و خب از طرفی حق هم با اوست، یعنی شروحی که قبل از ابن ابوالحدید داریم عموما مختصر هستن و خیلی اون تفصیلی که در شرح ابن ابوالحدید میبینیم رو ندارن. و شروحی هم که بعد از ابن ابوالحدید اگر مفصل نگاشته شده خیلی استفاده کرده از این کتاب، لذا واقعا یک شارح مهمی است برای نهج البلاغه. و حتی در بعدی ها هم اگر که شروحی آمده، ابن ابوالحدید همچنان درخشان مانده و استفاده میشه و در غیر از نهج البلاغه هم، یعنی به عنوان یه منبع تاریخی یا یه منبع ادبی، همیشه بهش استناد می شود. لذا خیلی خوبه که بشه این متن رو بخونیم. این جلسه که ما داریم درس ابن ابوالحدید نیست، میخوایم متن خوانی کنیم، به این معنا که یه متنی رو در یک جمعی قرائت بشه و جای تفصیلاتی که در درس هست رو نداره، بیشتر برای اینه که اون جمع متن رو بخونن و با کتاب آشنا بشن و مطالب کتاب رو دریافت بکنن. اگر بحثی بخواد بشه طبیعتاً در مدلول خود ظاهر الفاظ هست که بفهمیم که ابن ابوالحدید اصلا چی داره میگه اینجا، وگرنه که نقد و بررسی و بحثی طبیعتاً نمیخواد شکل بگیره. به همین شکلش هم امکان پذیر نیست به آسانی که بخوایم هفته‌ای یک مجلس داشته باشیم و 20 جلد کتاب شرح ابن ابوالحدید رو بخونیم، چه برسه بخواد درسی باشه. مختصر ابن حدید. نه ببینید، من این رو هم بگم، بله، من درباره نهج البلاغه و شرح ابن ابوالحدید امشب صحبت نمی کنم، به خاطر اینکه همینجا مفصل جناب اخوی درباره ابن ابوالحدید مجلس داشتن و دیگه تکرار نمی کنم، مگر اینکه حالا بخوایم به صورت کلی اگر
بخوایم بگیم، خب ابن ابوالحدید متولد 586 و متوفای 655 یا 656. در تاریخ وفاتش اختلاف نظر هست، اختلاف نظر خیلی کوچیکی که یا آخر 655 یا اول 656. وفاتش مصادف میشه با درگذشت ابن القمی وزیر شیعی مستعصم عباسی و فوت برادرش موفق الدین 4 روز بعد از موفق میمیره. اون هم بعد از ابن القمی میمیره. خود ابن ابوالحدید هم 14 روز بعد از برادرش میمیره. این هم که اینها حالا اختلافات سر همینه که حالا سقوط بغداد و ورود دشمنان به شهر در محرم 656 20 محرم وارد شهر شدند و جنگ خیلی جدی شده و کشتار شده و خلافت عباسی سرنگون شده. اختلافی که سر فوتش هست سر قبل و بعد این وقایع، تو همین اوضاع جنگ و آشوبه که اینها دارن از دنیا میرن. هم پدرش دانشمند بود، فقیه شافعی است، هم اون برادرش موفق الدین که شرح حالش در کتب تراجم هست. یه برادرم داره ابوالبرکات که خیلی سال پیش فوت کرده. یعنی این دو هستند، ابن ابوالحدید و برادرش موفق الدین هستند که در دیوان انشاء هستند و سمت‌های اداری و حکومتی دارند. خودش مدتی نمیدونم ناظر بیمارستان عزادی بود، نمیدونم رئیس کتابخانه بود چه بود، و برادرش که برادرش هم دانشمنده. اون برادر حدود 50-60 سال پیش در جوانی از دنیا رفته. فضل ابن ابوالحدید بسیار زیاده، فقط در شرح نهج البلاغه هم نیست، تعداد آثارش هم بسیاره. از طرفی ادیبه، یعنی سزاوار شرح نهج البلاغه است. ادیبی است، هم دانش ادب رو داره و هم شاعره. برای همین برادرش که از دنیا رفت یک مرثیه خیلی زیبایی گفت: ابل معالی نمیدونم هل سمعت تعوهی فلقد عهدتك فی الحیات سمیعا. خیلی شعر قشنگیه و شعرهای دیگه‌ای که ازش نقل شده هم خیلی زیبا هستن. و دیوانی هم داشته. ابن شاکر در فوات الوفیات میگه دیوانش مشهوره. در قلائد الجمان ابن شعار موصلی هم عصر با ابن ابوالحدید، اون هم اشعاری رو از ابن ابوالحدید نقل میکنه. یه سری اخوانیاتی است که با مثلا نقیب و دیگران داره شعر میگن، جواب میگیرن. شعرهای لطیفی است، یعنی نشون میده که ابن ابوالحدید یه شاعر توانایی است. خب اینها در کنار اون قصائد 7 علویات در اوائل دهه سوم زندگیش، یعنی 20 و چند ساله است، حالا بگیر 22 23 24 ساله است که این قصائد رو گفته و بسیار بسیار قصائد سنگینی است و چقدر هم برای اینها به هر حال شرح نوشته شد، مورد توجه قرار گرفت. این قوه شاعری ابن ابوالحدید رو نشون میده و دانشش که در کتب ادبیش هست. ابن ابوالحدید در اون قصائد 7 علویات یک شیعه تمام عیاره، به اعتبار مرسوم تقریباً یک شیعه بسیار مغالی است و غلو داره درباره امیرالمؤمنین. در این روزگاری که میبینید داره در مدائن و هنوز به بغداد نرفته داره این قصیده ها رو میگه. مثلا میگه و الیه فی یوم المعاد حسابنا، یعنی حساب و کتاب ما در روز معاد با علی بن ابی طالب. و الیه فی یوم المعاد حسابنا و هو الملاذ لنا غدا والمفزع. هذا اعتقادی قد کشفت غطاءه سيضر معتقدا له او ينفع. ورأيت دين الاعتزال وإنني أهوى لأجلك كل من يتشيع. ولقد علمت بأنه لا بد من مهديكم وليومه أتوقع. یه شیعه تمام عیار و به اعتباری مغالی است. اگر ما فقط همین قصائد رو داشتیم ابن ابوالحدید شیعه بود. اما وقتی که شرح نهج البلاغه رو میبینیم کاملا با یک شخصیت سنی که خلافت و جانشینی
ابوبکر و عمر و عثمان رو کاملا به رسمیت میشناسه و قبول داره. روبرو میشیم و دیگه هیچ جایی برای این نمیگذاره که از جای شرحش میبینیم که هیچ جایی نمیگذاره که ما بخوایم بهش نسبت تشیع. و فکر نمی کنم که این هم بخواد مثلا مقطعی باشه، یعنی یه مقطعی ایشون در مدائنه و اونجا یه جنبه غلوی هست متأثر از اونهاست، بعدن میره به بغداد و در بغداد درس میخونه، کلام میخونه، فقه شافعی میخونه و اونجا مثلا حالا بگیم که از اعتقاداتش سست شده باشه. نه، ظاهرا اینطوری نیست، چون خانواده سنی شافعی هستن، همچنان هم که مدائن هستن، پدرش قاضیه و بعد همچنان در شرح نهج البلاغه همچنان خیلی ملتزم به فضائل امیرالمؤمنینه و خیلی درش اصرار و الحاح داره. این یه چیز مطلوبی نیست متاسفانه. پس اون قصائد رو در اوایل عمر گفته، شرح نهج البلاغه هم که مال اواخر عمرشه. در 624 اول رجب شروع کرده و تا آخر صفر 649 تمام کرده شرح در طول 4 سال و 8 ماه، یعنی به مقدار خلافت امیرالمؤمنین 4 سال و 8 ماه ایشون طول کشید که این کتاب رو بنویسه. حالا همچین مقارنه‌ای هم هست. این کتاب حالا ما طبیعتاً از همین چاپ 20 جلدی می‌خوایم بخونیم، ولی چاپ‌هاش رو اگه ببینیم ابتداءً چاپ سنگی شده در تهران، برای اولین بار در تهران چاپ شده سال 1271 و 1302 در 2 جلد. میشه هر دوش در دوره ناصری دیگه، 1264 تا 1313 دوره ناصرالدین شاه. یه چاپش میشه اوائل این دوره سلطنت، یه چاپش هم میشه اواخرش. و من اینو بلد نیستم، اینا رو که ندیدم این 2 تا چاپ سنگی رو، ولی بلد نیستم که اینا یکیه یا 2 بار نوشته شده. اینا رو از کسانی که چاپ سنگی بلدن باید پرسید، مثل آقای مثلا جلیسه، که آیا با این فاصله حدود 30 سال 31 سال مثلا صفحات سنگی کتاب رو نگه می داشتن یا محوش می کردن؟ طبیعیه که یک کتابی بعد از 30 سال دوباره همون چاپ بشه به صورت سنگی یا نه؟ اینو بلد نیستم، باید ببینیم. شاید یکی بوده، شاید هم 2 تاست. بعد در 1329 در مصر چاپ شده 4 جلدی و اولین چاپی که داریم در بیروت حروفی از دارالفکر 1373 است. طبیعتاً من همه سنین رو دارم به هجری قمری میگم. بعد در سال 1378 آقای محمد ابوالفضل ابراهیم که یه شخصیت برجسته تراثی مصر کتاب رو تصحیح میکنه و خب یه تصحیح آبرومندانه، خوب، ارزشمند از کتاب میشه، در 20 جلد چاپ میشه. همون رو توی قم انتشارات اسماعیلیان سال بعدش افست کرد و خب ایرانی ها با این کتاب روبرو شدن. ولی بعد از 8 سال خود محمد ابوالفضل ابراهیم یه چاپ دیگه‌ای از این کتاب کرد در همون 20 جلد، ولی با تصحیحات دیگه‌ای. خودش تو مقدمه میگه که من چون تاریخ طبری رو تصحیح کردم تو این مدت، این خیلی به من کمک میکرد در تصحیح شرح ابن ابی‌الحدید و برگشتم دوباره ابن ابی‌الحدید رو دوباره ملاحظاتی هم داشتن بعضی از خوانندگانی که در عراق بودن و نامه دادن و خونده بودن کتاب رو و خلاصه اخطایی رو گزارش داده بودن، اونها رو هم اعمال کردم. چاپ دوم چاپ نفیستر و بهتری بود و باز اون هم باز سال بعد در قم کتابخانه آیت الله مرعشی افستش کرد و دستشون درد نکنه در دسترس ایرانیان قرار گرفت. لذا اون چاپ اسماعیلیان چاپ اول محمد ابوالفضل ابراهیم، چاپ افست کتابخانه آیت الله مرعشی چاپ دومشه و بهتر. این من یادم انداخت به یه جمله‌ای بود میگفتن که البته مربوط به دوره ما نیست، مربوط به مثلا عراق قبل از صدام. میگفتن کتاب در مصر تألیف میشه، در بیروت چاپ میشه و در عراق خوانده میشه. این هم جالب بود دیگه. نه هم اینا رو میبینیم
که میگه از عراق برای من میگفتن، این کتابا رو خونده بودن، برای من ملاحظات فرستاده بودن. من یه وقتی به این دوست ژاپنیمون گفتم که کتاب در مصر نوشته میشه، در بیروت چاپ میشه، در عراق خوانده میشه، اون اضافه کرد و در ایران افست میشه. گفتم آره، البته این قضیه قدیمیه. الان در به هر حال چند دهه اخیر حرکت تصحیح کتاب و تألیف و چاپ خصوصا در حوزه میراث شیعی در ایران خب خیلی رونق گرفت و خیلی آثار چاپ شد و پیشی گرفت از همه جا و دیگه این حرف درست نیست. هم در ایران نوشته میشه، هم در ایران چاپ میشه، هم در ایران خوانده میشه و اون وضعیت سابق نیست. خب اینم یه حرکتی است. حالا من نمیدونم چجوری بگم، ولی به هر حال اون مهاجرتی که مثلا مرحوم پدرم و حالا طبقه بعدیشون مثل مرحوم آقای جلالی و دیگران که از نجف به قم داشتن، این تأثیر زیادی در یه حرکت تصحیحی متون تراثی در مؤسسات ایران به وجود آورد. حالا عوامل دیگه هم کنارش بود خوشبختانه و سبب رونق این کار شد، هرچند هنوز خیلی کار هست که انجام بشه. یه چاپی هم بعدن شده در بیروت بعد از محمد ابوالفضل ابراهیم به تحقیق محمد عبدالکریم نمری در 11 جلد در بیروت چاپ شده که من ندیدمش. نمیدونم که میتونه بهتر از این چاپ باشه یا نه، چون ما با محمد ابوالفضل ابراهیم رو بگوییم تو این تصحیح. منتها هرچند ایشون مصحح مهمیه، از نسخه های ارزشمندی استفاده نکرده. یعنی نسخه هایی که اساس تصحیحش بود نسخه های متأخرن. نگاه کردم دیدم یه نسخه از متحف بریتانیا داره، از موزه بریتانیا در مال قرن 11-12. یه نسخه از دارالکتب مصر داره از قرن 1099. یه نسخه از دارالکتب ظاهریه دمشق داره، اونم قرن 11 و یه چاپ سنگی تهران هم کنار دستش بوده با اونم مقابله کرده. این نسخه ها خیلی متأخرن از تألیف کتاب و نهج البلاغه رو هم که در متن استفاده کرده با یه نسخه کهن قرن 7 مقابله کرده. اما خب طبیعتاً الان که میبینیم به گزارش هایی که مرحوم پدر ما داده، نسخه های ارزشمندی از کتاب هست. هم نسخه کهنی در مرعشی هست، نسخه قرن 9 هم در مرعشی هست و مهمتر از اون نسخه هایی که در آستان قدس وجود داره، در آستان قدس رضوی که یه جلدش رو نوشتن به خط شارح، یعنی به خط خود ابن ابوالحدید. نمیدونم از نسخه هایی است که مرحوم پدر ما اونجا دیدن یا دارن گزارش میکنن. اگر دیده باشن که اعتبار این حرف خب خیلی بالاتره، اگر هم که گزارش کردن به هر حال باید نسخه رو دید و سنجید که اگر خط شارح باشه مهمه. یه نسخه هم در کتابخانه فاضل خانسار هست که نسخه قرن 10 است. اینا نسخه های کامل نیستن، هر کدوم چند جلد بخشی از کتاب هستن و اگر اینها بود طبیعتاً برای محمد ابوالفضل ابراهیم خیلی مهم میشد و یعنی میخوام بگم خیلی استفاده میکرد در این متن ازش. چند نسخه متأخر دیگه هم هست که گزارش شده. خب این خیلی مهمه که آقای محمد ابوالفضل ابراهیم این کتاب رو تصحیح کرده. ایشون یه شخصیت مصری بسیار بسیار برجسته است در حوزه متون کهن اسلامی. یعنی یه شخصیتی که معتمد همه محققین مصر بود، بزرگشون بود، تا 1401 فوت کرده ایشون و خب سمت‌هایی داشت. نمیدونم رئیس بخش ادب دارالکتب مصریه بود، رئیس کتابخانه‌اش بود، سمت‌های فرهنگی دیگه هم در مصر داشت و خیلی همه اهل تحقیق و محققان مصری دورش حلقه زده بودن. یه مجلسی مرحوم پدر ما داشت در عصرهای جمعه که خب خیلی از اهل تحقیق و افاضل عصرهای جمعه دوریشون حلقه می زدن، خیلی ها هم دیگر رو اونجا با هم آشنا می شدن، کارهای هم اطلاع پیدا می کردن و
خلاصه مجلس علمی میشد که هر هفته برگزار بود. مشابه این رو باز همون عصرهای جمعه آقای محمد ابوالفضل ابراهیم در مصر داشت که اهل تحقیق در خونه او جمع میشدن. کتاب‌هایی که ایشون تحقیق کرد خیلی زیادن. من نمیدونم، هر چی که شما الان نمیدونم بزنید توی فهرست‌های کتابخونه‌ها و یا با متونی که کار میکنید ببینید چقدر اسم ایشون روی امهات متون تراثی اسلامی هست. یعنی در حوزه تفسیر، در کلام، در ادبیات، در نمیدونم حدیث، الا ماشاءالله کار کرده. خود شرح ابن ابوالحدید 20 جلده. تاریخ طبری، خب تاریخ طبری متن به این مهمی رو باز ایشون تصحیح کرده. من نگاه کردم دیدم سیره ابن هشام رو تصحیح کرده. تاریخ الخلفای سیوطی و الاتقان و بغیت الوعات و حسن المحاضره سیوطی همه اینا رو تصحیح کرده. امالی سید مرتضی باز کار ایشونه دیگه. وقتی که تو کنگره سید مرتضی بحث بود گفتم خب ما با یه تحقیق جدی ازش روبرو هستیم. محمد ابوالفضل ابراهیم امالی سید مرتضی رو تصحیح کرد. مروج الذهب مسعودی را باز ایشون. وفایات الاعیان ابن خلکان، فوات الوفایات ابن شاکر، وفاء الوفای سمهودی، تفسیر کبیر فخر رازی، انباهوات قفطی، یتیمت الدهر ثعالبی، ثمار القلوبش، حماسه ابی تمام، ادب الکاتب ابن قتیبه. ببینید اینا امهات متون ماست. ادب الکاتب ابن قتیبه، نهایت العرب نویری، جمهرة الامثال ابو هلال عسکری، المثل السائر ابن عثیر، العمده ابن رشید قیروانی، مقالات الاسلامیین اشعری، الفرق بین الفرق بغدادی، سنن ابی داوود، الترغیب و ترهیب. این لیست تموم نمیشه از کتاب‌های مهم و درجه اول تراثی اسلامی که ایشون کار کرده. اون اغانی ابوالفرج اصفهانی هم که یه عده‌ای کار کردن، هر جلدش رو یه نفر کار کرده مثل عبدالسلام محمد هارون و اینها، باز اشراف همه کار دست محمد ابوالفضل ابراهیمه، اون دوره الاغانی رو. و لذا میخوام بگم که شانس آوردیم که این آقا به سراغ تحقیق متن شرح ابن ابوالحدید رفت، وگرنه مثل باقی میراث ما خیلی کتاب‌های ارزنده و مهمی داریم که اصلا تصحیح درستی ندارند و آشفته هستند و یه کتاب‌های مغلوطی ازشون چاپ شده و باید یه نفر همت کنه، کار کنه. کتاب‌های خیلی معنون داریم که آدم باورش نمیشه اینا اینقدر اهمال شده درشون. این هم میتونست همین حالو داشته باشه و شانس آوردیم که ایشون این کارو کرد. حالا نمیدونم اگر بشه کار بهتری باز در مورد این کتاب ارائه داد خب میشه اقدام کرد، ولی خب به هر حال همچنان اولویت نداره. و اصلا شانس آوردیم که خود ابن ابوالحدید کتاب رو شرح کرد. یعنی اون هم ببینید یه مقداری زیاد نوشته توی شرح. چند تا چیز داره، چند تا بخش داره کتاب توی شرح خطبه ها. یکیش این است که مباحث تاریخیشه. مباحث تاریخی توی این کتاب خیلی زیاده. خب خود خطبه ها همه شأن نزول تاریخی دارن، همه اشارات تاریخی دارن، این باید همه رو توضیح بده و به تفصیل هم توضیح میده. لذا واقعا یه بخش تاریخیه که آقای مهدوی دامغانی قسمت تاریخش رو جدا کرده بود، چاپ کرده بود. یه مباحث، یه سری که شرح الاسم و مفردات که لغات به چه معناست، یه سری بحثای ادبیه. باز تو این عبارات ادبی نهج البلاغه میخواد تعیین بکنه، روشن بکنه که این چه استعاره است، این چه کنایه است، این چه تشبیهی است، این چیه، خلاصه و اختلافاتی که حالا ممکنه پیش بیاد بحثای ادبی کرده. و در ضمن اینها خب مطالب دیگه هم داره میاد. میگم بحث کلامی توش هست، بحثای حدیثی توش هست، شعر الا ماشاءالله هست. شعر زیاد داره، یعنی اومده رجزهایی که بوده رو یکی یکی نقل کرده، نمیدونم از هر کسی اشعاری داره آورده، این هم هست. یه قسمت هایی هست آقای دکتر زاهد به اسمش گذاشته بود کشکول، میگفت اینا کشکوله. یه مثلا عبارتی که میاد، مثلا حضرت درباره قناعت چیزی فرمودن،
ایشون دیگه حالا میاد راجع به قناعت، اگر حکایتی هست، حدیثی هست، شعری هست، نمیدونم هرچه هست، حکمت هایی که در این مثلا در قناعت هست همه رو باز آورده. یه بخش عمده کتاب هم این شکلیه، ولی خب اکثریت کتاب با بحث های تاریخی و ادبی است که اقتضای نهج البلاغه هم همینه. نهج البلاغه مضمونش بسیار تاریخی است و بسیار ادبی است و البته بسیار اخلاقی در بحث، در خطبه هایی که در موعظه و پند و زهد اونها هم هست. ولی به هر حال بخش های تاریخیش که زیاده و بخش و شکل ادبی سنگینی که داره اقتضا میکنه اینها باشه. توی چیز بهتون گفتم در مقدمه بحث اینجا این عبارتشون نوشته و کان من، در مورد راوندی میگه و کان من فقهاء الامامیه ولم یکن من رجال هذا الکتاب. این آقا از فقهای امامیه بود، خلاصه این کاره نبود. لاقتصاره مدت عمره على الاشتغال بعلم الفقه وحده و انا للفقيه ان يشرح هذه الفنون المتنوعه و يخوض في هذه العلوم المتشعبه. واقعا شایستگی زیادی میخواد برای اینکه ادبیات و تاریخ نهج البلاغه رو بتونن شرح کنن. خب ابتداءً به نظرم رسید که مقدمه خود ابن ابوالحدید و بعد مقدمه شریف رضی رو بخوانیم، چون این دوتا هم خواندنی هستند قبل از اینکه وارد خطب امیرالمؤمنین علیه السلام بشیم. لذا این بخشی است از مقدمه مؤلف. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله الواحد العادل، الحمد لله الذي تفرد بالكمال فكل كامل سواه منقوص واستوعب عموم المحامد والممادح فكل ذي عموم عداه مخصوص. من عبارت رو میخونم برای اینکه میخوایم تو جلساتی که داریم یه مقداری کار پیش بره. طبیعتاً اولا که من سوادم کافی نیست برای بعضی از جاهای مشکلی که متن داره و مثل معمول جلسات متن خوانی مشارکتی از بزرگان و افاضل حاضرین میخوام که به هر حال همکاری کنیم در فهم متن. لذا من گوینده تک نباشم و دوستان هم اگر که توضیحی درباره متن دارن بدن. خوشبختانه همه اهل فضلن و نیازی به ترجمه دقیق تک تک عبارات نیست. اگر عباراتی آسانه میتونیم ترجمهش نکنیم. به هر حال اینجا میگه بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله الواحد العادل که خب واضحه. الحمد لله الذي تفرد بالکمال فکل کمال سواه منقوص. بیان این تفرد در کمال است، متفرد است در کمالش، چنان که هر کاملی غیر از خداوند منقوص است. کامل مطلق خداوند است وگرنه نقص داره. خب فکل کامل سواه منقوص، پس خودش متفرد در کمال است چون هر کامل دیگری منقوص است. و استوعب عموم المحامد والممادح. استوعبه یعنی اشتمل علی عموم المحامد والممادح، شامل عموم محامد و ممادح است. عمومیت در محامد. محامد که جمع محمد است، ما یحمد المرء به، آنچه که کسی به سبب او حمد می شود. و ممادح هم که ضد مقابح دیگه، اون چیز که انسان بهش مدح میشه. حالا راجع به مدح و حمد بحث کردن که حالا فرقشون چی هست. گفتن الحمد اخص و اشد من المدح. مدح یعنی این که شما نیکی های کسی رو بشمارید، ولی حمد اینه که نیکی هاش رو بشمارید و تعظیمش بکنید. یعنی صرفا اخبار نیست، در مقام کرنش هستید و نیکی هاشو دارید میشمارید. اینجا میشه حمد. میگه الحمد اخص و اشد حیث یجمع بین الثناء والمحبت والتعظیم. ثناء و محبت و تعظیم رو جمع میکنه حمد، در حالی که مدح
میتونه فقط مجرد اخبار محاسن باشه و در برابرش هم که هجا است که شمارش معایب و نواقص مخاطب یا خلاصه اون کسی است که مورد هجا قرار گرفته. و این دوتا هم که از فنون ادب و فنون شعرن، از اولین ایام یعنی از دوره جاهلیت در عربی مدح داریم الی یومنا هذا و هجو هم داریم الی یومنا هذا. شعرهای فارسی هم با مدح و هجو اصلا تقریبا میشه گفت تو آغازین دوره های آغازینش شروع شده، پر از مدح و پر از هجو است. شاعرایی که همدیگر هجو میکردن، پادشاه رو مدح میکردن یا به هر حال خداوند رو و نبی اکرم رو و جانشینانش رو، حالا به اعتبار اهل سنت خلفا، به اعتبار شیعیان ائمه رو مدح میکردن. اینها هست. از اولین ادوار مثل فرض کنید تو فارسی ما کسایی رو داریم که اشعار مدح شیعی داره، نمیدونم شاعرانی که مثلا عنصری و منوچهری و اینا که مداح بودن، مداحان پادشاه بودن، در برابرش صله می گرفتن و خب طبیعتا هم کار خیلی ناپسندی است. یعنی در کاملا یک امر مالی طرف تمام هنرش رو به خرج میده و معانی بلند رو به کار میبره، اینها رو به عرش میبره، به آسمان میبره که بتونه پولی دریافت بکنه. شدت و ضعفی داره این مدح‌ها توی اشعار، یعنی گاهی خیلی اغراق میشه توش، گاهی هم نه. مثلا فرض کنید حافظ شیرازی مدح میگه اما مدحش رو وقتی میخونید فقط یه بیت اشاره به اسم شاه کرده، بقیهش تقریبا حرفای خودش رو زده، همینقدر منت گذاشته که یک اسمی از شاه برده. یا سعدی که مثلا مدح میکنه عموما نصیحت میکنه، داره نصیحت میکنه پادشاه رو، یا اگر که باز هم چیزای خوبی به ممدوحش نسبت میده اغراق زیادی توش نیست، فرق میکنه با اون چیزایی که یه چیزی داره ناصر خسرو، نکوهش مکن چرخ نیلوفری را، برون کن ز سر باد خیره سری را، درخت تو گر بار دانش بگیرد به زیر آوری چرخ نیلوفری را. بعد یه جاش میگه که پسنده است با زهد عمار و بوزر، کند مدح محمود مر عنصری را. یعنی اون کسی که باید مدح بشه و پهلوان واقعیه و باید ستایش بشه کسی است مثل عمار ابن یاسر، کسی است مثل ابوذر. اینها پهلوانان بزرگی هستن که با دیو نفسشون جنگیدن و تطمیع معاویه نتونسته فریبشون بده. خب سخت بوده تو اون شرایط، طرفدار حق و حقیقت بودن آسان نبود و اینها پهلوانانی هستن که با نفس خودشون خیلی جنگیدن. میگه پسنده است با زهد عمار و بوزر، کند مدح محمود مر عنصری را، که بیاد مدح محمود بکنه. واستوعب عموم الممادح و محامد و الممادح فکل ذی عموم عداه مخصوص. اینم باز بیان همین استیعابه. استوعب عموم المحامد و الممادح به بیان این که هر ذی عمومی، کل ذی عموم عداه جز خداوند باز مخصوص است، یعنی عمومش مطلق نیست. الذي وزع منفسات نعمه بین من یشاء من خلقه. منفسات از نفسه الشیء اعجبه بنفسه و رغبه فیها. نفس الشیء یعنی صار نفیسا عنده. وزع منفس، پس اون شیء منفس و منفس هر دو خونده میشه با عنوان ما میگیم نفیس، یعنی خطیر، مهم، گرانبها، عزیز. وزع منفسات نعمه بین من یشاء من خلقه. خداوندی که نعمتهای نفیس خودش رو بین هر کس که خواست پخش کرد. واقتضت حکمته ان نافس الحاذق فی حذقه فاحتسب به علیه من رزقه. و اقتضای حکمت خداوند این بود که نافس الحاذق،
یعنی با انسان، با آدمی زاد تیز هوش منافسه کرد. منافسه در فارسی بهش میگیم رقابت، کامپتیشن تو انگلیسی، یعنی یکی بخواد پیشی بگیره از دیگری. کلمه رقابت خودش عربیه ولی تو عربی به این معنا نیست. رقابت در عربی به معنای نظارته. مثلا میگن هیئت الرقابه در یک سازمان، یعنی هیئت نظارت، یعنی مراقبن در حقیقت. و توی عربی میگن منافسه به معنای رقابت. خب حکمت خداوند اقتضا کرد که با کسی که خلاصه با حذق خودش میخواد روزی بیشتری به دست بیاره و نعمت بیشتری رو برای خودش اختصاص بده، خداوند چیکار کرده؟ پیشی گرفته. فاحتسب به علیه من رزقه، بگو تنگ گرفته. نه آخه حذق اینجا حذق اون شخصه. نه، احتسب با این منافسه تونسته، یا با به اون منافسه میخوره ولی منافسه هر جوری بگیریم باز اینها میخواد. فاحتسب، احتسب علیه یعنی بگو تنگ گرفت. احتسب بهی چی؟ نه احتسب بهی اون وقت علیه یعنی چی؟ بهی علیه نمیشه. فاحتسب بهی یعنی به سبب همین منافسه‌ای که داره، همین حالا بگیم مثلا پیشی گرفتنی که داره، همین حکمتی که چنین اقتضا کرده است، بر او تنگ گرفته است. به خاطر با همون ابزاری که داره، چیز پوشی که طرف داره سعی میکنه با در رقابت بیفته، خدا همون رو علیه خودش خیلی جالبه این خیلی قشنگ. ببخشید من نفهمیدم شما چی میگید، با این توضیح فهمیدم. آره یعنی همون زرنگی که طرف داره میکنه که نعمت بیشتری به کار ببره، با همون زرنگیش او رو در خلاص مضیقه قرار میده. خب خیلی قشنگ شد. و زوى الدنیا عن الفضلاء، اینجا تو پاورقی گفته زوا یعنی چی؟ زوى الدنیا نحاها و صرفها، دنیا را از فضلا خلاصه برگردانده است. فلم یأخذها الشریف بشرفه، شریف با شرفی که داره صاحب دنیا نمی شود. ولا السابق بسبقه، هیچ کس نمیتونه که خلاصه با اون چیزی که داره، با دارایی خودش بتونه بیشتر بگیره. خداوند است که مسیطر است و نعمتهای خودش رو بین من یشاء چکار میکنه؟ توزیع میکنه. و قدم المفضول علی الافضل. خب اینجا میگه سراغ امیرالمؤمنین و میگوید که خداوندی که مفضول را بر افضل مقدم داشت، یعنی امیرالمؤمنین افضل از عمر و ابوبکر است ولی اونها رو بر او مقدم کرد در جانشینی پیامبر. خیلی حرف عجیبیه. و قدم المفضول علی الافضل لمصلحة اقتضاها التکلیف. بعد ببینید اینجا هنوز داره راجع به امیرالمؤمنین حرف میزنه. و اختص الافضل من جلائل المآثر و نفائس المفاخر بما يعظم من عن التشبیه و یجل عن التکییف. اختصه بالشیء یعنی خصه بالشیء. خب بنابراین اختص الافضل یعنی امیرالمؤمنین را به چی؟ به ما یعظم عن التشبیه و یجل عن التکییف، چیزی که از تشبیه بزرگتر است، نمیتونیم، بزرگتر از آن است که تشبیه شود و جلیلتر از آن است که کیفیتش بیان شود. اینا چه چیزایی هستند؟ جلائل المآثر، مآثر جلیلی که دارد و مفاخر نفیسی که دارد. مآثر یعنی همون محاسنی که حالا چرا اسمش مآثره میگن، یعنی بر اثر گذشتگانشون داشتند اینها رو، یعنی از پدران، نیکی هایی که از پدران گرفته شده است میشه مآثر. خب
و اختص الافضل من جلائل المآثر و نفائس المفاخر. اول اومده داره مدح میکنه امیرالمؤمنین رو بما یعظم عن التشبیه و یجل عن التکییف و صلی الله علی رسوله محمد الذی المکنی عنه شعاع من شمسه. تقریبا شبیه به نصیریه است که در صلات و در دعا و در مدح امیرالمؤمنین قبل از پیامبر ذکر میکنن. اینم شاید اون احوالات قلوبش بی ربط نباشه به این. اینجا اول امیرالمؤمنین مدح شد، بعد اسم پیامبر آمد. و صلی الله علی رسوله محمد الذی المکنی عنه شعاع من شمسه. المکنی عنه یعنی چی؟ یعنی همون امیرالمؤمنین، یعنی آن که به کنایه آمد. مکنا کسی است که به کنیه ذکر شده باشد، مکنی کسی است که به کنایه آمده باشد. اینجا مکنی باید بخونه. الذی المکنی عنه شعاع من شمسه. امیرالمؤمنین میگه پیامبر کسی است که علی ابن ابی طالب کیه؟ شعاعی است از خورشید او. شمسه دیگه اضافه تشبیهی است. و غصن من غرسه، و شاخه است از درختش. و قوة من قوا نفسه، قوه است از قوای نفس پیامبر. و منسوب الیه نسبت الغد الی یومه. نسبت علی ابن ابی طالب و پیامبر علیهم السلام چیست؟ نسبت فردا و امروز است. و الیوم الی امسه، و روز نسبت به دیروزش. فما هما الا سابق و لاحق. نیستند مگر سابقی و لاحقی، کسی که پیشتر آمده و کسی که بعدتر آمده. و قائد و سائق، و رهبری و راهنمایی. و ساکت و ناطق. اینجا اگر دیگه لف و نشر مرتب باشه طبیعتا پیامبر ساکت است و امیرالمؤمنین ناطق. و مجل و مصل. مجل یعنی اسبی که از خیل پیشی بگیرد. در لسان العرب آمده، یعنی اسبی که از بقیه گروه اسبان پیشی بگیرد. و مصلن. مصلن ببینید اینجا تو پاورقی جناب مصحح آورده از المحیط صلا اذا جاء الفرس على اثر الفرس، یعنی دنبال رد پاش راه افتاده باشه. یعنی پیامبر از خیل انسان ها پیشی گرفته است و علی ابن ابی طالب بر خلاصه گام های پیامبر همینطور پیش رفته و دنبال رفته است. سبقا لمحة البارق. بارق یعنی ابری که برق داره، اون برقی که در آسمان میزنه و همه جای باغ روشن میشه. لمحه هم که یعنی یه نگاه خیلی کوتاه، نگاه لحظه‌ای. اینها از اون لمحه بارق سبقت گرفتند، طبیعتاً در روشنی. یعنی چطور دل تاریک شب بیابان یه دفعه یک برقی در آسمان همه جا یه لحظه روشن میکنه، میگه اینها از اون سبقت گرفتن. و انارا صدفة الغاسق، و روشن کردند. انارا یعنی روشن کردند. صدفة الغاسق، صدفه یعنی تاریکی. صدفه از ازداده، هم به معنای نور میاد هم به معنای تاریکی میاد. میگه اسمعی میگه اسدف ای تنح عن الضوء. اسدف یعنی برو کنار نور بیاد. و صدفه خودش هم به معنای نور اومده هم به معنای تاریکی. اینجا طبیعتا تاریکی است دیگه. صدفة الغاسق، غاسق یعنی شب تیره و تار، شبی که مهتابی نباشد. اینها تاریکی شبهای تار رو روشن کردند. صلی الله علیهما مستخلب خبیر و تناوح حراء و ثبیر. یعنی خداوند بر آنان درود فرستد
تا وقتی که استخلبه اینجا توی پاورقی گفته که بالبناء للمجهول قطع والخبیر النبات، تا وقتی که خلاصه گیاهان کنده می شوند و این حراء و ثبیر، کوههایی که روبروی هم هستند در مکه، اینها روبروی هم باشند، یعنی همیشه تا این دنیا دنیاست. و بعد فإن مراسم المولى الوزير الأعظم الصاحب الصدر الكبير المعظم العالم العادل المظفر المنصور المجاهد المرابط مؤید الدین عضد الاسلام سید وزراء الشرق والغرب. کتاب تقدیم شده به کی؟ به ابن القمی، وزیر آخرین خلیفه عباسی، همون که ترغیب کرده است ابن ابوالحدید را به نوشتن این کتاب و پشتیبانی کرده و هدایای زیاد داده تا این کتاب نوشته شده. و اینجا طبیعتاً در خطبه کتاب اسمش میاد. مراسم که جمع مرسومه، یعنی فرمان، درسته؟ اینجا هم که یک سری القاب خلاصه برای ابن القمی آمده: مظفر، منصور، مجاهد، مرابط. مرابط میدونید یعنی چی؟ مرابط کسی است که پاسبان یک، مثلا یک کسی رو میگمارند، فرماندهی رو در یک مثلا دره‌ای یا پلی توی جنگ ها که اونجا رو داشته باشه، به این میگن مرابط، یعنی کسی که مواظب یک موقعیت استراتژیکه. در کنار مجاهد استفاده میشه دیگه. المجاهد المرابط داره مدحش میکنه. مؤید الدین عضد الاسلام سید وزراء الشرق والغرب ابی طالب محمد بن احمد بن محمد العلقمی نصیر امیر المؤمنین، یاور امیر المؤمنین که یعنی خلیفه. اسبغ الله علیه من ملابس النعم اضفاها و احله من مراقب السعادة و مراتب السیادة اشرفها و اعلاها. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.